اون روز جیمز بیشتر از همیشه حس می‌کرد که حالش خوب نیست. انگار که یه چیزی توی مغزش سر جاش نبود. با کلینیک روانشناسی شهرشون تماس گرفت و گفت که بعد حتما هر چه سریعتر با یه روانشناس ملاقات داشته باشه. ولی حاضر نشد به اپراتور اونجا بگه که چرا حتما باید یه متخصص رو ببینه. منشی کلینیک هم بهش قول داد که همون روز دوباره باهاش تماس میگیرن تا قرار ملاقاتش رو تنظیم کنن. جیمز کل روز نشست خونه و به تلفنی زل زد که به صدا در نیومد. فردای اون روز به ادنا همسرش گفت که جامعه فرصت خودش رو از دست داد. بعد لباسای ارتشیش رو پوشید، 3 اسلحه برداشت، همسرش رو بوسید و گفت من دارم میرم شکار انسان. و بعد برای آخرین بار از خونه خارج شد. کرایم هدای عزیزم سلام و به اپیزود جدید شبکه 13 خوش اومدین. من مهلقا هستم و توی هر قسمت از این چنل یه ماجرای جنایی شنیدنی واقعی رو براتون روایت میکنم. پس اگه طرفدار اینجور ماجراها هستین یادتون نره که ما رو سابسکرایب کنین و اون زنگوله کنارم بزنین که اولین نفر از ویدیوهای ما با خبر بشین. جیمز هوبرتی، کودکی. جیمز الیور هوبرتی متولد 11 اکتبر سال 1942 معادل 19 مهر سال 1321 از شهرستان کنتن ایالت اوهایو بود. اسم پدرش ارل وینسنت هوبرتی و اسم مادرش ایکل اولن بود و توی یه خانواده خیلی مذهبی به دنیا آمد. از این مذهبیای آمیش هم بودن. خیلی وارد جزئیاتش نمیشیم، اما خب توی اون حالتهای دیگه خیلی شدیدش اینا خیلی به استفاده از تلفن و برق و تکنولوژی و اینا اعتقادی ندارن. خانواده اینام تقریباً همینطوری بودن. وقتی که جیمز فقط 3 سالش بود به فلج اطفال مبتلا میشه که اون دوره واقعاً مشکل بزرگی بود، برای اینکه واکسن فلج اطفال چند سال بعد اومد و خیلی هم سریع میشه گفت ریشه‌کن شد. یعنی توی سال 2023 فکر کنم کلا 300 خورده نفر تو دنیا فلج اطفال داشتن. ولی قبل از اینکه واکسنش بیاد واقعاً یه معضل بزرگی بود. کسایی که بهش مبتلا می‌شدن ممکن بود که دیگه هیچ وقت نتونن راه برن، ممکن بود که حتی ریه‌شون از کار بیفته. ولی جیمز بسته به اینکه واقعا از چه زاویه‌ای نگاه کنیم میشه گفت که آدم خوششانسی بود. به مرور بهتر میشه و عملاً میشه گفت که توی سنین بزرگسالی از این بیماری فقط براش لنگ زدن مونده بود. اما خیلی تجربه تلخ و طولانی بود واسه اینکه تو اون سن بخواد تجربه کنه. تا سالها بعد از این بیماریش هم مجبور بود که از این بریسا ببنده به پاش که بتونه صاف پاشو نگه داره و کمکش کنن که راه بره. بعد این بریسایی که مجبور بود ببنده در کنار اتفاقای دیگه‌ای که توی زندگیش افتاده بود و شخصیتی که خودش داشت باعث شده بود که وقتی میره مدرسه از اون بچه‌هایی نباشه که بقیه میخوان باهاش دوست بشن. وقتی که هنوز 7 سالش نشده بود باباش تصمیم میگیره که خونه زندگیشون رو بفروشن و برن یه شهر دیگه. شهر نه البته، روستا هم نه حتی. تصمیم میگیره برن یه جایی توی همون ایالت اوهایو که این جاه الان 170 نفر جمعیت داره. البته من نامردی نمی کنم. توی سال 1950 جمعیتش بیشتر بود، 170 نفر نبود، 205 نفر بود که احتمالا 3-4 نفرش هم خود اینا بودن دیگه. قشنگ یه جای بی آب و علف، البته آب و علف داشت، مزرعه بود دیگه. یه جای بی نام و نشون دور از آبادی که بتونن با خیال راحت در صلح و صفا و آرامش زندگی کنن. و ارل درباره این تصمیمش نه تنها با بچه‌ها بلکه حتی با همسرش هم مشورت نمی‌کنه. قرار مدار فروش خونه زندگیشون رو میذاره، اون مزرعه رو ندیده میخره، بعد میاد به اینا میگه که خب دست به جنبونین، پاشین جمع کنین، چند هفته دیگه اساس کشی داریم میریم. ایکل همسرش این خبر خوب رو که میشنوه رو میکنه به ارل و میگه ببین تو که منو میشناسیم، من روح و روان و جان و تنم رو فدای مذهب کردم. اصلا حس میکنم که یک مأموریتی در این جهان دارم. من برای چیزی آفریده شدم. احساس میکنم که باید دین خودم رو با علاقه‌مند کردن مردم به مذهب و خدا انجام بدم. دیگه دارم میرم مبلغ مذهبی بشم دیگه. خدافظ، حیف شد. دارم میرم فلونجا، قراره اونجا برم مبلغ مذهبی شم. خدافظ دیگه. شما برین، شما خوش بگذرونین. منتظر من نمونین. ایکل به این صورت وقتی که جیمز تازه 7 سالش شده بود از زندگی بچه‌ها و همسرش میاد بیرون. جیمز برادر بزرگترش و پدرش با هم دیگه میرن ماونت ایتن اوهایو، همون جایی که گفتیم خیلی کوچیک بود، و زندگیشون رو همونجا ادامه میدن.
برای من یه ذره سخته بخوام تصمیم بگیرم که توی ذهنم اون مادری بدتره که بچه‌هاشو ول میکنه یا اون پدری بدتره که بدون اینکه اصلا مشورت کنه، بدون اینکه رضایت خانواده‌شو داشته باشه، یهو تصمیم میگیره که اصلا جا و مکان اینا رو عوض کنه. اما برای جیمز 7 ساله این مامانش بود که رفته بود، این باباش بود که کنارش مونده بود. جیمز 7 ساله تا یه مدت خیلی طولانی هر روز چندین ساعت گریه میکرد یا تو خودش بود و از خدا بدش اومده بود، چون که توی ذهنش خدا اون موجودی بود که مامان اونو ازش گرفته بود. مامانش رفته بودش که خدا رو تبلیغ کنه و به خاطر همین نمیتونست پیش بچه‌هاش باشه. واسه همین با خدا سر لج افتاده بود. هر کی این بچه رو میدید تا مدت‌ها چشاش خیس بود، دلتنگ مادرش بود و از دست خدا عصبانی بود. همه اینایی که گفتیم، این جای جدید دور افتاده‌ای که رفته بودن، اونی که مادرش رهاش کرده بود، خاطره فلج اطفالی که داشت، احتمالاً اخلاقای شیرین و رئیس مآب پدرش، در کنار اون بریس هایی که میبست، باعث میشه که جیمز وقتی میره مدرسه نتونه بین بقیه جا بیفته و دوست پیدا کنه. خیلی بچه تنهایی بود، بقیه بازی راش نمیدادن، باهاش حرف نمیزدن. روش مقابله جیمز هم از همون سن خیلی کم، از وقتی که انقدر بود، اینجوری بودش که اصلا من خودم هم نمیخوام با شما دوست شم، اصلا خودم از شما خوشم نمیاد. منتها یه چیز دیگه ای که جیمز داشت این بودش که خیلی از همون کوچیکی یه حالت پارانوید و سردی خاصی داشت. یعنی این من خودم هم از اول نمیخواستم با شما بازی کنمش مدل بچگونه نبود، یه حالت سردی بودش. یا اینکه اگه بچه‌ها با هم در گوشی حرف میزدن از همون سن کم، جیمز فکر میکردش که اینا دارن پشت سر این حرف میزنن، دارن اینو مسخره میکنن. یه اصطلاحی هست بهش میگن محرومیت عاطفی یا محرومیت هیجانی. وقتی که اون دلبستگی بین والد و بچه شکل نگیره یا بچه توی یه محیطی بزرگ بشه که محبت توی اون محیط وجود نداشته باشه، خب خیلی مشکلای روانی و البته جسمی زیادی به وجود میاد که این محرومیت یکی از اون مشکلاست. اون آدمه حتی مفهوم عاطفه رو نمیتونه درست متوجه بشه، نمیتونه بفهمه که ارتباط داشتن با بقیه چجوریه و نمیتونه پردازش کنه که الان چجوری میتونه با بقیه رابطه داشته باشه. حتی عواطف خودش هم نمیتونه پروسس کنه و به تبع این ناتوانیه اصلا نمیخواد درباره خودش و احساساتش حرف بزنه. اگرم بقیه بخوان درباره خودشون حرف بزنن ممکنه اصلا متوجه نشه که اونا چی میگن، ممکنه اصلا قانع نشه. شخص خیلی منزوی میشه، میاد از ترس اینکه پس زده نشه خودش شروع میکنه به پس زدن بقیه و این چیزی بود که جیمز داشت و هی که بزرگتر میشد هم شدیدتر میشد. یعنی از همون بچگی علائم پارانویا رو داشت از خودش نشون میداد و از همون بچگی هم بقیه جیمز رو بازی راه نمیدادن، توی خودشون راه نمیدادن که باهاشون دوست بشه، هم اگرم اونا میخواستن راه بدن اصلا جیمز نمیدونست که چجوری میتونه با بقیه دوست بشه. خب با توجه به این چیزایی که گفتیم خیلی عجیب نیست اگه بگیم که بیشترین عاطفه‌ای که جیمز از همون بچگی باهاش آشنا شده بود نفرت بود. از همه بعدش میومد. یه دونه دوست داشت کلاً، اونم سگشون بود. بعد حتی اونم نمیدونیم که دوستش بود یا تنها موجودی بود که جیمز ازش بعدش نمیومد. ولی ببینین کلاً این پترن دیده میشه توی قاتلای سریالی، آدمای سایکوپت که حتی اگر سابقه حیوان آزاری داشته باشن سگ دارن، سگشون رو دوست دارن، به خاطر اینکه سگ تنها موجودیه که بدون قید و شرط، بدون توجه به اینکه شما چه جور آدمی هستین، شما رو عاشقانه دوست داره. به خاطر همین کلا خیلی از کسایی که خودشون جانی هستن و اینا مثلا میبینیم که آره سگ داشتن. مثلا توی اپیزودایی که خودمون کاور کردیم رابرت درست بوده، وین کوزنز بوده، ریک انیس بوده، چند تایی بودن. جیمز هم اسمش میره توی فهرست افرادی که به سگشون علاقه داشته و یکم هم که بزرگتر میشه باباش هم دوباره ازدواج میکنه. با یه خانم معلمی ازدواج میکنه که این خانم خودش قبلا ازدواج کرده بود، جدا شده بود، از ازدواج قبلیش هم بچه داشت و خب نگفته پیداست که جیمز با خانواده جدیدش و همچنین با خواهر برادرای جدیدش اصلا کنار نمیومد. تا سالهای سال فقط سگش پیشش بود، ولی به سن نوجوانی که رسید یه عشق جدید توی زندگیش پیدا کرد که اسلحه بود. علاقش اینجوری بیمارطوری نبودش که مثلا تفنگ ببره مدرسه یا کسی رو تهدید کنه، اما از همون اولی که علاقه‌مند شد خیلی وسواسی به تیراندازی علاقه داشت. رسما هر زمان اضافه‌ای رو که داشت توی باشگاه تیراندازی تمرین تیراندازی میکرد. کم کم هم شروع میکنه مدل‌های مختلف اسلحه رو شناختن،
اینکه این مثلا چه مدلیه، چقدر لگد میزنه، اون چه گلوله‌ای میخوره و اینا. هی شروع میکنه خودش رو اینا کار کردن و وقتی که به سن دبیرستان میرسه دیگه خودش بلد بود اسلحه تعمیر کنه، خودش بلد بود که اسلحه ها رو تقویت کنه. یه جور دایره المعارف تفنگ شده بود برای خودش. بعد توی این دوره زندگیش از اون حالت منزوی بودن مدل سکوت در اومده بود. یعنی منزوی بود ولی خیلی هم عصبی شده بود. سری هر چی میشد دادش در میومد. هی فکر میکرد که بقیه دارن پشت سرش حرف میزنن، هر کی میدید داره در گوش اون یکی چیزی میگه شروع میکرد سرش داد زدن. بعد دیگه اینجا به نظر خانواده خودشم یه پسر عجیب غریب غیر عادی بود که هر ثانیه از وقتشو داشت صرف یه کاری میکرد که یه جوری به تفنگ مربوط میشد. بعد این اصلا باعث نگرانیشون هم نمیشد. اینجوری که بله اینم پسرمون جیمزه. نه آره خودمون میدونیم ذره عجیبه. آره نه ببخشید خوشش نمیاد با شما صحبت کنه. آره فقط اگه میشه شما آروم حرف نزنین. جیمز یهو ممکنه عصبی بشه بپره بهتون. آره رفت تفنگاش رسیدگی کنه. واسه مطالعه اضافه چند تا تفنگ گرفته. نه خودمون میدونیم عادی نیست ولی خب طبیعیه دیگه. بالاخره هر خانواده یه پسر غیر عادی دارن. طبیعی نیست؟ ده همینجوری بودن. جیمز رو به عنوان یه آدم عجیب غریب پذیرفته بودن بین خودشون. دوران جوانی. جیمز خیلی از درس خوندن خوشش نمیومد ولی شاگرد متوسطی بود. افتضاح نبودش. همینجوری متوسط هم از دبیرستان فارغ التحصیل میشه و من از توانایی جناب کارگردان خبر ندارم ولی خیلی بعید میدونم که ما تا اینجای ویدیو عکس خاصی از کودکی و نوجوانی جیمز داشته باشیم، چون اون علاقه نداشتن باباش به تکنولوژی یه ور، خود جیمز هم خیلی منزوی بود و اصلا از اینکه بره جلو دوربین بدش میومد. در این حد که حتی وقتی دبیرستانش تموم شد حاضر نشدش که عکس فارغ التحصیلی بگیره. توی اون یربوکشون که آخر سال چاپ شد جای عکس جیمز یه مستطیل سفید گذاشتن. مدرسه‌اش که تموم میشه میره توی یه کالج خصوصی توی شهر کنتن اوهایو، همون شهر زادگاهش، و حدس میزنین که چی میخونه. یعنی واقعا حدس میزنین که چی خوند. شروع میکنه در رشته جامعه شناسی تحصیل کردن. بعدها بعضی از متخصصین این تئوری رو مطرح کردن که شاید جیمز این رشته رو انتخاب کرده که انقدر نمیتونه بین آدما خودشو جا بندازه که میخواسته با مطالعه آدما، با مطالعه روابط بین آدما یه ذره بفهمه که چه خبره، جریان چیه، شاید اینجوری بتونه راه خودشو به جامعه آدم‌ها باز کنه. ولی خب اگرم دلیلش این بود موفق نشد. بعد از اینکه رفت دانشگاه نه تنها منزوی‌تر شد بلکه یه نفرتی از مردم به صورت کلی، از من، از شما، از ملت صرفا به خاطر اینکه هستیم، شروع کرد هی توش بیشتر و بیشتر شدن. اگه تا 10 سال قبل بچه‌ها جیمز بازی نمیدادن، الان دیگه جیمز واقعا نمیخواست هم که بازی راش بدن. اصلا دوست نداشت کسی باش حرف بزنه. بیشترین چیزی که دوست داشت این بود که تا جای ممکن اونو تنها و به حال خودش بذارن. بعد به طرز عجیبی با همین خصوصیات توی دانشگاه با زنی آشنا میشه به اسم ادنا. 2 سال بعد از اینکه میره دانشگاه هم تصمیم میگیره که رشتهشو عوض کنه و بره سر یه کاری که تا جای ممکن اونجا کسی باش کار نداشته باشه. به خاطر همین میره توی مؤسسه ثبت نام میکنه و شروع میکنه به خوندن علوم مربوط به سردخانه. شروع میکنه به آموزش دیدن در زمینه رتق و فتق امور مربوط به کفن و دفن مردگان و همچنین مومیایی کردن. البته مومیایی کردن که میگیم منظورمون مومیایی کردن فراعنه مصر باستان نیست، نه. این آمریکایی‌ها وقتی که مراسم اوپن کاسکت دارن که تابوت بازه، یک سری کارهایی روی اون متوفا انجام میشه که شبیه زمان زنده بودنش به نظر برسه. بعد اون جور مومیایی کردن مد نظره. اینکه مثلا چهره رو شاداب کنن، زخم و کبودی اگه هست معلوم نباشه، بدن مدت زمان بیشتری فرش به نظر برسه، اینجوری بیشتر. خلاصه جیمز هم تصمیم میگیره که دوست داره شغل آیندهش این باشه. به ادنا همسرش هم میگه، اونم میگه که آفرین، آره خوبه، برو دنبال آرزوها. جیمز هم میره و بعد از اینکه مدرکشو میگیره به عنوان مومیایی کننده و همچنین کفن و دفن کننده جونیور در یک شرکت مربوط به کفن و دفن شروع به کار میکنه. اما کلا 2 سال سر این کار دوام نمیاره. دقیقاً برعکس چیزی که جیمز تصور کرده بود، بخش خیلی زیادی از این کار مربوط به روابط اجتماعی با مردم میشد، نه اون تایمی که توی سردخونه داشت با متوفا سپری میکرد. این مدلی بود که دوست داشت بیشتر وقتش توی سردخونه باشه و اصلاً دلش نمیخواست که با خانواده‌های عزادار در ارتباط باشه. بعد وقتایی هم که دیگه خیلی مجبورش میکردن بره با این خانواده‌ها صحبت کنه،
خیلی سرد، خیلی خشک، در کوتاه‌ترین حالت ممکن حرفشو میزد و میرفت. اصلا یک ذره همدلی نداشت، صحبت رو هم اصلا کش نمیداد. میرفت میگفت پسرتون پشته. بعد خانواده داشتن اونجا گریه میکردن، ولی این تو راه برگشت به سردخونه بود. قشنگ مدلی بودش که اینا چرا ناراحتن؟ چرا دارن گریه میکنن؟ مگه تا دیروز فکر میکردن همه همیشه زنده میمونن؟ چرا منو عصبی میکنن با این کاراشون؟ واقعا هیچ درکی از سوگواری نداشت. واقعا درک نداشتا. وقتی که خانواده‌های عزادار بیشتر از اون تایمی که از قبل قرار بود بمونن اونجا میموندن، هی اینور اونور میرفت، عصبی میشد، به ساعتش نگاه میکرد، بعد زیر لب میگفت چرا نمیرن؟ اینا چرا نمیرن؟ برین دیگه، خسته شدم. و وقتایی که دیگه خیلی بیشتر میموندن، مثلا قرار بود ساعت 6 برن ولی تا ساعت 6 و نیم هنوز اونجا بودن، میرفت و یهو چراغا رو روی اینا خاموش میکرد. یه چند باری چراغا رو خاموش کرد و دید نه، تشویق که نمیشه هیچی، اتفاقا داره توبیخ هم میشه. و متاسفانه برعکس تصورش همکارم داشت. بعد به نظر همکاراش هم خیلی آدم عجیب غریبی میومد. هی میرفتن به رئیسشون گزارش میدادن که این یه جوریه، ما این نمیتونیم حرف بزنیم. دیگه دست آخر بعد از 2 سال که جریمه میشه و توبیخ میشه و اینا، یه روز رئیسش میشینه باش صحبت میکنه. میگه که ببین جیمز، به نظرم تو باید بری سر یه کاری که اونجا با آدم سر و کار نداشته باشی. میگه که خب خودم هم میدونستم دیگه، واسه همین اومدم سر این کار. رئیسش میگه که نه، تو باید بری جوشکار شی، بری سر اون کار، خوبه، بهت میاد، اونجا مجبور نیستی با کسی دم خور بشی. جیمز هم میگه که باشه جوشکار، و میره واقعا جوشکار میشه. توی سال 1965 با ادنا ازدواج میکنه. همون موقع هم میره دوره آموزش جوشکاری رو میبینه و اولین کار خودش رو به عنوان جوشکار شروع میکنه. اتفاقا توی این کار موفق هم بوده. توی تایمای استراحت با همکاراش صحبت نمیکرد و اونام شکایتی نداشتن. وقتی هم که داشت کار میکرد دیگه خیلی راحت میتونستش که خودش رو پشت اون ماسکی که زده بود قایم کنه و یه بهونه و دلیل محکم داشته باشه که حرف نزنه. انقدرم فقط به کارش دقت میکرد و توی کارش خوب بود که خیلی زود به زود ترفیع میگیره. تا جایی که توی سال 1970 وقتی که جیمز 27 سالش بود، درآمدش سالی $30,000 تقریباً، معادل سالی $165,000 الان بود. همون موقع بود که به این نتیجه میرسن که دیگه حالا وضعشون انقدی خوب هستش که خانواده‌شون رو بخوان بزرگتر کنن و میان یه دونه خونه ویلایی بزرگ 3 طبقه توی یه محله خیلی خوب توی مسیلن اوهایو میخرن. میان همه خونه رو رنگ میکنن، دکوراسیون میکنن، همه وسایل رو نو میخرن، میچینن. داشتن تلاش میکردن که بچه دار بشن که توی سال 1971 این خونهشون کلن آتیش میگیره و از بین میره. همه چیزای نوع قشنگی که داشتن میسوزه، ولی جیمز انقدی خوب پول در می آورد که همون موقع میره توی همون خیابون یه خونه ویلایی بزرگ دیگه میخره. بعد حالا احتمالاً پول بیمم کمکشون کرده. اینا میان روی اون زمین خونهشون که قبلا سوخته بود یه آپارتمان 6 واحدی میسازن، میدن اجاره که یه کمک خرجی هم داشته باشن. 6 واحد فقط. و خلاصه به این ترتیب بود که توی سال 1972 اولین دخترشون زیلیا و توی سال 1974 دختر دومشون به اسم کاساندرا متولد میشه. زندگی در جامعه. شاید تا اینجا به نظرتون رسیده باشه که جیمز حالا با وجود اون منزوی بودنش، با وجود اون مشکلاتی که داشت، اقلاً زندگیشو از بیرون داشت درست اداره میکرد. از بیرون درست به نظر میرسیدن. ولی نه، اینجوری نبوده. اینا خونهشون قشنگ بود. درآمدشون خوب بود. ولی با اینکه رفته بودن توی یه محله خوب، خودشون اون وصل ناجوره به تن اون محله بودن. همسایه‌ها خیلی از جیمز شکایت کرده بودن. بارها پلیس اومده بود در خونهشون، یا به جیمز تذکر داده بود، یا جریمش کرده بود، یا حتی بازداشتش کرده بود. اومده بود دور تا دور خونه‌شونو از این علامت‌ها و پوسترایی که نوشتن ورود ممنوع، در صورت ورود بدون اجازه عواقب آن با خودتان خواهد بود، از اینا زده بود. بعد 2 تا سگ ژرمن شپرد هم داشت که اینا رو تربیت نکرده بود، گذاشته بود همینجوری بر اثر غریزه رشد کنن. سگاش هم توی حیاط بودن و هر کیم رد میشد به اونا پارس میکردن. بعد گفتیم کلا پارانویدم بود، همش فکر میکرد که الان همسایه‌هاشون نقشه‌ای دارن علیه اون، دارن پشت سر اون حرف میزنن و هر حرفی که میزدن که جیمز برداشتش این بودش که آره این الان با من بود، داشت به من تیکه مینداخت، یا هر کاری که میکردن که جیمز خوشش نمیومد سعی میکردش که به صورت بدتری جواب کار اونا رو بده. واسه همینم بود که پلیس در خونه‌شون میومد. بعد گفتیم عشق اصل هم بود
و یکی در میون همسایه‌ها از توی خونه اینا صدای شلیک میشنیدن. 10-12 بار اول نگران میشدن، زنگ میزدن پلیس، خودشون میرفتن در خونه ببینن همه سالمن، کسی چیزیش نشده. بعد جیمز هم با یک منشی بدتر از جرمن شپردای تربیت نشدهش در رو باز میکنه، اینجوری که به شما چه که تو خونه همسایه‌ها چه خبره؟ صدا شلیک شنیدین که شنیدین. بعدن که دیگه خیلی مجبور شد توضیح بده، گفتش که آره من توی زیرزمین خونه خودم اومدم یه جایی درست کردم مثل باشگاه تیراندازی، سیبل گذاشتم و اینا، دارم اونجا تمرین میکنم. حالا واقعا هم داشت همین کارو میکرد. همسایه‌هام دیگه بعد از یه مدت به صدای شنیدن شلیک از توی خونه این عادت کرده بودن. منتها جیمز هم اینجوری نبودش که خیلی محترمانه فقط توی زیر زمین در حال شلیک کردن باشه و کاری به کار کسی نداشته باشه. نه. ببینید مثلا یه بار رفته بودش توی ایوون خونه خودشون، یه تفنگ هم گرفته بود دستش، بعد اینو میگرفت طرف آدمایی که داشتن رد میشدن، هر هر میخندید. یه بار سگ یکی از همسایه‌ها پریده بود اومده بود توی حیاط خونه اینا. بعد جیمز خیلی جدی رفته بود تهدید کرده بود که اگر سگتون یه بار دیگه بیاد تو حیاط ما، من میکشمش. و ببینین جیمز خیلی جدی تهدید میکرد و کاملا جدی تهدید میکرد. یه بار یکی دیگه از همسایه‌ها اومده بود در خونه‌شون، گفته بودش که این سگ شما ماشین منو پنجول کشیده، ماشین من خط خطی شده. چی کاری داری میکنه؟ ذره سگتو تربیت کن. بعد جیمز خیلی سرد به طرف نگاه کرده و گفته بودش که باشه، خودم ترتیبشو میدم. بعد همون موقع، همونجا، جلوی چشم همون همسایه، سگ خودشو برد تو حیاط، اسلحه رو گرفت سمتش و به سگ خودش شلیک کرد. همسایه‌شون کرکوپرش ریخته بود. اینجوری بود که آقا داری چی کار میکنی؟ نکن، من منظورم این نبود، گفتم تربیتش کن. بعد جیمز به همسایه‌شون نگاه کرد و گفتش که من به پرداخت بدهی‌های خودم باور دارم، چه خوشایند باشه چه ناخوشایند. یعنی کلاً تصوری نه از مفهوم بدهی داشت نه از خیلی چیزای دیگه. بعد دیگه حساب کنین با سگ خودش این کارو کرده بود، سگ همسایه‌شون رو چقدر واقعا جدی تهدید کرده بود. ببین بعد اصلا یه فهرستی داشت، لیستی داشتش. اومده بود توی این فهرستش هر کاری که به نظرش یه نفر دیگه یا جامعه در حقش کرده بود رو نوشته بودش. همه شکست‌ها، همه ناکامی‌هاش، از کم تا زیاد اینا رو همه رو نوشته بودش. مثلا یه جا نوشته بودش که خونمون آتیش گرفت، همه وسایلمون سوخت. چند صفحه بعدش نوشته بودش که سگ همسایه امروز پرید تو حیاط ما. هدفش از نوشتن این فهرستم این بودش که بدون از کیا باید انتقام بگیره. یعنی اینجوری بودش که یه جا بنویسم یادم باشه و خدای نکرده یادم نره کینه به دل نگیرم و یادم بره انتقام بگیرم. بعد صبر میکرد در فرصت مناسب انتقام خودشو میگرفت. اگرم فرصت پیش نمیومد خودش پیش می آورد. یه بار با یکی از همسایه‌شون بحثش شده بود، بعد زنگ زده بود به همسایه‌شون، گفته بودش که ببین یه روز وقتی که خونه تنها بودی خودم میام سراغت. کلا دربارش میگفتن که جیمز فقط وقتی دوست داشت حرف بزنه، فقط وقتی از ارتباط گرفتن لذت میبرد که درباره اسلحه هاش ازش سوال میکردیم. اینجا دیگه عشق میکرد، میرفت رو منبر شروع میکرد توضیح دادن، پایینم نمیومد. به جز اون کلا دوست نداشت با کسی حرف بزنه یا دوستش تهدید کنه، اذیت کنه. خب این چیزی بودش که همسایه ها از جیمز توصیف میکردن. و اگر تا الان فکر میکنین که اقلن با ادنا همسرش خیلی خوب بود، بعد بگیم که نه، اصلا اینطور نبود. پلیس به غیر از شکایت‌های همسایه‌های چند باری به خاطر خشونت خونگی اومده بود در خونه اینا. خود ادنا یه بار از جیمز شکایت کرده بود، گفته بودش که جیمز استخوان فک منو شکسته. ولی بعدن که اومده بودن پیگیری بیشتری بکنن، شکایتشو پس گرفته بود، گفته بودش که نه من اشتباه کردم. جیمز کلاً تا الان فقط یه بار دست رو من بلند کرده. منتها این حرفش درست نبود. جیمز سرد بود، خشک بود، ابراز احساسات نداشت و از اون طرف بارها و بارها هم ادنا هم دختراشو کتک میزد. بعدها خود ادنا گفتش که من همیشه فکر میکردم که مرگ من به دست جیمز صورت میگیره. جیمز کسیه که منو در نهایت میکشه. بعد اصلا اینا کلا روابطشون یه جوری بود. خود جیمز که گفتیم ادنا رو میزد، بچه‌هاش هم میزد، از همون کوچیکی هم دختراشو میزد و حتی میومد چاقو میذاشت روی گردنشون و تهدید میکرد که میبره. حتی یه بار ادنا اومد تو اتاق و دیدش که جیمز یه یوزی رو از این اسلحه‌ها که رگباری شلیک میکنن گرفته سمت زیلیا دخترشون و داره تهدیدش میکنه. دختر 5-6 سالشون.
بعد من حالا میدونم که ما داریم داستان از زاویه دید جیمز روایت میکنیم، ولی وقتی به این فکر میکنم که یه بچه توی خاطرات کودکیش اینو داشته باشه که باباش با چاقو یا اسلحه تهدیدش میکرد، واقعا چی از روانش میمونه. بعد خود جیمزی که با زن و بچه‌هاش اینجوری بود، از اون طرفم این مدلی بودش که در قبال جهان و جهانیان باید از خانواده‌اش محافظت کنه و به خانواده‌اش میگفتش که شما برین بقیه رو بزنین، برین هر کی اذیتتون کرد و لتو پار کنین، برین قشنگ جر و جرشون کنین و برین خوب کتک بزنین. دخترم اگه کسی اذیتت کرد قشنگ برو بزنش، برو مش بزن، لگد بزن، اصلا هم ناراحت نکن خودتو، منم میرم باباشو میزنم. دیگه همچین حالتی هم داشته. حالا از اون ور خود ادنا هم همچین صلح طلب نبوده. اینا یه بار رفته بودن یه جشن تولدی، اونجا زیلیا دخترشون با یه دختر دیگه دعواش میشه. میاد به مامانش میگه که من با این دعوام شد و اینا. ادنا هم بهش میگه که برو مش بزن تو صورت دختره. بعد زیلیا میره به بچه میگه که مامانم گفته مش بزنم تو صورتت. بعد اون بچه هم گریزاری میکنه، میره به مامان خودش میگه که آره مامان این به این گفته که بیاد منو بزنه. بعد اون مامانه میاد به ادنا میگه که آقا این چه وضع تربیت فرزنده، این چه حرفی که به بچه زدی گفتی بیا بچه منو بزنه. بعد ادنا حدس میزنه در جواب چیکار میکنه. برمیگرده بهش میگه که ببین ما یه اسلحه کمری 9 میلیمتری داریم بین اسلحه هامون، میام من با این بهت شلیک میکنم اگه بخوای حرف اضافه بزنی. یعنی قشنگ از بین اون اسلحه هایی که داشتن تو ذهنش انتخابم کرده بودش که کدومش خوش دستره براش، با کدومش راحت تر میتونه شلیک کنه. قشنگ با جزئیات تهدید کرده بود. اون مامانم واقعا ترسید، رفت از ادنا شکایت کرد و حتی ادنا رو یه مدت انداختن زندان به خاطر این تهدیدی که کرده بود. ولی حتی اون اسلحه‌شون هم ضبط نکردن ازشون، چه برسه به بقیه اسلحه هاشون. خلاصه این وضعیت خانواده بود، همه خشن، همه عصبی، همه همو میزدن. وقتی هم میخواستن محبتشون رو به هم دیگه نشون بدن میگفتن قربونت بشم تو هم برو بقیه رو بزن. ولی این وسط جیمز بود که جدی بیمار بود، جدی پارانوید بود، جدی تئوری توطئه داشت و واقعا مشکل دار بود. جیمز هیوبرتی بازنده محکوم به شکست. خب اینو میدونین که بعد از جنگ جهانی دوم از سال 1947 تا زمانی که اتحاد جماهیر شوروی از هم پاشید توی سال 1991 دنیا با مقوله‌ای مواجه بود به اسم جنگ سرد. جنگی که انگار هر کدوم از طرفین شوروی و آمریکا دستشون روی ماشه بود و آماده شلیک بودن، ولی از ترس تبعاتی که ممکن بود داشته باشه شلیک نمی‌کردن و منتظر بودن که حرکت اول اون یکی شروع کنه. تو این تایم هم به جاش می‌اومدن زیر ساختاشون رو قوی‌تر می‌کردن، تسلیحات هسته‌ای می‌ساختن، همدیگر رو تحریم می‌کردن، هی جاسوس می‌فرستادن بره کشور اون یکی ببینه چه خبره. این میگفت ما آدم فرستادیم ماه، اون یکی میگفت به جاش ما طولانی ترین چاله دنیا رو کندیم. این وسط هم تنش بین این کشورها هی داشت شدیدتر می‌شد. این تنشه که شدیدتر می‌شد، تأثیرش روی روان جیمز خیلی مستقیم بود. کم کم به این نتیجه رسیده بود که جاسوسای شوروی موفق شدن توی خاک ایالات متحده نفوذ کنن و هر کسی که می‌بینی رندوم ممکنه جاسوس باشه و اینکه اینها به زیربنای اقتصاد آمریکا دست پیدا کردن و هدفشون اینه که اقتصاد به زودی کلاپس کنه، کلاً از بین بره همه چی، دولت دچار فروپاشی بشه، اقتصاد دچار فروپاشی بشه و همه چی تموم بشه دیگه. بعد نمیدونم فکر می‌کرد این اتفاق چقدر زود قراره بیفته یا اینکه تبعاتش چیه. ولی شروع کرد یه سری کارایی کردن که انگار زامبی قراره حمله کنه، نه اینکه اقتصاد بپاشه. شروع کرد یه عالمه غذاهای کنسروی خریدن که تاریخ انقضاشون دیر بودش. بعد خب میگیم اوکی اقتصاد از هم میپاشه و غذا نداری بخوریم. بعد شروع کرد یه عالم مهمات خریدن. خب اقتصاد پاشیده، گلوله میخوای چیکار؟ نمیدونم، مثلا فکر می‌کردش که مردمی که ورشکست شدن میخوان میان به خونه اینا حمله کنن، کنسروای اینا رو بدزدن، نمیدونم. ولی شروع کرد یه عالمه مهمات خریدن و توی هر اتاق خونه، حتی اتاق بچه‌هاش، یکی یه اسلحه گذاشت و ضامن این اسلحه ها رو هم کشیده بود که در صورت لزوم خیلی سریع بتونه باهاشون شلیک کنه. شبا که میخوابید زیر متکاش تفنگ بود، زیر تشک تفنگ بود، زیر تخت تفنگ بود، همه جا اومد اسلحه گذاشت. حالا مثلا جیمز مریض دست خودشه، حالا ادنا نبود به این بگه آقا مثلا چه کاریه میکنی تو اتاق بچه‌ها اقلا نذار. برای اینکه اوضاع بدتر هم بشه و جیمز بیشتر به این نتیجه برسه که تمام افکارش درستن، توی سال 1982 یعنی سال 61 خودمون، وقتی که جیمز 40 سالش بود،
اون شعبه شرکتی که جیمز داشت توش کار میکرد بسته شد و جیمز شغل خودش هم از دست داد. تو این دوره پارانویا و تئوری توطئه جیمز خیلی تشدید شد و حتی کم کم شروع کرد به صدا شنیدن. صداهایی که بهش میگفتن تو بازنده‌ای، تو بدبخت میشی، تو به هیچ جا نمیرسی، تو تهش بی خانمان میشی. هی حالش هم بدتر میشد، هی افسردگی شدیدتر میشد. بعد دچار این توهم شده بودش که دولت و خود رئیس جمهور به شخصه، خود آقای رونالد ریگان که اون موقع رئیس جمهور آمریکا بود، علیه جیمز هستن و میخوان که اونو بکشونن پایین. قشنگ اینجوری بودش که الان هدف دولت اینه که منو بزنه زمین، منو ورشکست کنه، ثابت کنه که من نمیتونم هیچ کاری بکنم. و همون دوره قبل از اینکه کارشو از دست بده اومده بودش به چند تا از همکاراش گفته بودش که من اگه نتونم خانواده‌مو تأمین کنم، هم خودمو از بین میبرم، هم خانواده‌مو، هم همه رو با خودم میکشم پایین. یه مدت کوتاهی که از بیکار شدنش گذشته بود، یه کار دیگه هم پیدا کرد. ولی فقط 2 ماه سر این کاره بود. چون یه بار با یکی از دختراش سوار موتورسیکلت بودن و یه تصادف خیلی بدی میکنه. بعد از این تصادف جیمز یه طوری آسیب میبینه که بازوهاش و حتی سرش لرزهای عصبی شدید داشتن و دیگه نمیتونست به کارش ادامه بده. توی این دوره دیگه افسردگی جیمز به اون قعر خودش رسیده بود. یه روز ادنا میره توی اتاق، میبینه که جیمز یه اسلحه رو گرفته سمت خودش و میخواد شلیک کنه. ادنا هول میکنه، شروع میکنه با جیمز صحبت کردن، سعی میکنه که متقاعدش کنه که آقا زندگی هنوز خوشگلیاشو داره، ول کن و اینا. و در نهایت هم جیمز متقاعد میشه و اسلحه رو از خودش دور میکنه. بعد از این اتفاق انگار که یه روح تازه، یه امید تازه‌ای به جیمز دمیده شده بود. شروع میکنه به نقشه‌های جدید کشیدن برای ادامه زندگیشون. جریان از این قراره که به غیر از این خصوصیاتی که تا الان درباره جیمز گفتیم، جیمز نجات پرست هم بودش. خیلی از مکزیکیا بدش میومد و اینجوری بودش که هر جا هر وقت صحبت از مهاجرا میشد این شروع میکرد داد و بیداد کردن که آره اینا اومدن تو مملکت ما، شغلای ما رو گرفتن، دارن پول ما رو میبرن و اینا. خیلی بدش میومد و تصمیم میگیره که با خانوادش مهاجرت کنن برن مکزیک. بعد حالا با اینکه این همه نجات پرست بود، برای چی تصمیم میگیره که برن مکزیک؟ یه دلیلش این بودش که توی مکزیک همه چی ارزونتر بود و یه مدت طولانی تری میتونستن با اون پسندازی که داشتن زندگی کنن. دلیل اصلی ترش این بود که فکر میکرد چون خودش آمریکاییه و سفید پوسته، الان اگه بره مکزیک رو هوا میبرنش. سری روز دوم نه دیگه نهایتا روز سوم کار پیدا میکنه، روز سوم نه دیگه نهایتا روز چهارم کارش هم بهش میگن که اصلا شما تشریف بیارین رئیس بشین، شما باید مدیر ما باشید، نه چه معنی داره که شما کارمند باشین. و باز یه دلیل دیگه‌ش هم این بودش که فکر میکرد الان اگه بره مکزیک موفق میشه از دست دولت و رئیس جمهور که به شخصه داشتن علیه اون توطئه چینی میکردن فرار کنه و نقشهشون برای از پا درآوردن اون شکست میخوره و اون از چنگشون میجهه. حتی به یکی از همسایه‌هاشون گفته بودش که آره میرم مکزیک و بهشون نشون میدم که رئیس کیه. منظورش این بودش که به رئیس جمهور نشون میده که رئیس اونه. خب مریض بود، منم نباید یه جوری تعریف کنم انگار دارم قضاوتش میکنم، ولی خب نمیشه آدم از جیمز خوشش بیاد، نه واقعا نمیشه. اون آپارتمان 6 واحدیه بودش که اجاره داده بودن. میان اون آپارتمان رو میفروشن $115,000، میشه $370,000 الان. بعد نمیدونم خونه خودشون هم میفروشن یا نه، ولی با یه پول خیلی زیادی توی اکتبر سال 1983 مهاجرت میکنن، میرن مکزیک توی شهر تیوانا. موقع مهاجرت هم جیمز همه اسلحه هاشو با خودش میبره. این مدلی بودش که آقا لباس بر ندارین، لباس حالا همین یه دستی هم که پوشیدی بسته، چمدونا رو خالی بذارین، من جا داشته باشم واسه چیزای مهم، اسلحه ها رو باید ببریم، اینا مهمه. چرت و پرتا چیه برمی‌دارین؟ حالا خود تیوانا یه شهر قشنگ و بزرگ و پر جمعیتیه، الان تقریبا 2 میلیون نفر جمعیت داره. و بعد از اینکه میرن اونجا، ادنا و بچه‌ها با اینکه اینا اونایی نبودن که میگفتن مهاجرت کنیم، ولی ادنا و بچه‌ها از اونجا خیلی خوششون میاد، خیلی جا میافتن. منتها خود جیمز با اینکه خودش اون کسی بودش که دوست داشت مهاجرت کنه و فکر میکرد الان دیگه درهای بهشت بروش گشوده میشه، اصلاً خوشش نیامد از اونجا. میره میبینه اولا که اینا انگلیسی حرف نمیزنن، جیمز هم بلد نیست اسپانیایی صحبت کنه و اینم میبینه که برعکس تصورش اصلا هم خیلی سریع کار پیدا نمیکنه. یعنی در این حد که بعد از 3 ماه جیمز دوباره برمیگرده آمریکا.
آدم توی وطن خودش ممکنه که 3 ماه کار پیدا نکنه، ولی جیمز بعد از 3 ماه اینجوری بودش که نه دیگه، من همه نقشه هام با شکست مواجه شد. اینم یه شکست تلخکامی روی تپه شکست‌های سابق منه. توی اون لیستش می‌نویسه کار پیدا نکردن در تیوانا و بعد از 3 ماه دوباره برمیگردن آمریکا. منتها این بار نمیرن همون جایی که قبلا بودن، میرن توی ایالت کالیفرنیا، توی سن دیگو، توی یک محله به اسم سن یسیدرو ساکن میشن. یه آپارتمانی کرایه میکنن که اجارش پایین بوده، تقریبا $475 اون موقع، $1200 الان. خدای حال میکنه قیمتا رو براتون در میارم. شروع میکنن اونجا زندگی کردن و این شهری که میرن یه شهر مرزی بوده، بین مرز مکزیک و ایالات متحده است. خیلی از آدمایی که اونجا ساکن بودن یا مکزیکی بودن یا مکزیکی دورگه بودن. جیمز از این که خودشون تنها آمریکایی‌ها یا اونجا هستن اصلا خوشش نمیومد. یه جورایی هم اصلا خوشش نمیومد، هم یه احساس برتری داشتش، با بقیه بد حرف میزد، بهشون توهین میکرد، اصلا پشت سرشون هم راجبشون بد حرف میزد و بهشون توهین میکرد. بعد اونجا یه کاری هم پیدا میکنه، به عنوان نگهبان یه مجتمع مسکونی شروع به کار میکنه، ولی فقط 2 ماه دوباره سر این کارش میمونه. خب به خاطر اینکه نمیتونسته ارتباط اجتماعی برقرار کنه، نمیتونسته به بقیه احترام بذاره. اون موقعی که همکاراش سفید بودن و توی آمریکا بود و اینا، نمیتونست با همکاراش ارتباط برقرار کنه. حالا الان باید به کسایی احترام میذاشت که به نظرش از خودش خیلی پایین تر بودن از نظر نژادی. خب معلومه که نمیتونه. بعد از 2 ماه از این کارش اخراجش میکنن و جیمز اینجوری بودش که من یک بازنده تمام عیارم. من تو این زندگی به هیچ جا نرسیدم، هیچ وقتم به هیچ جا نمیرسم و قرار این چند صد هزار دلاری هم که داریم خیلی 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 زود تموم بشه و خانواده من قرار خیابون خواب بشن، ما دیگه غذایی برای خوردن نداریم و اینجا دیگه ته خطه، دیگه آخر دنیا همینجاست. و لازم اینو حتما بدونیم که به نظر جیمز مقصر تک تک مشکلاتی که اون داشت آدم‌ها و جامعه بودن. 77 دقیقه از جهنم. خب اول بگم اگه تا اینجای ویدیو با ما همراه بودین و براتون جالب بوده، یادتون نره که سابسکرایب کردن، لایک و کامنت شما خیلی برای ما ارزشمنده و اولا تنها راهیه که ما میتونیم بفهمیم شما دوستمون دارین یا نه. خب بریم سراغ ادامه پرونده. وضعیت روان جیمز به حدی داشت هی وخیم و وخیم‌تر میشد که خودش که تا قبل از این فکر میکردش که هر چیزی داره فکر میکنه واقعیه و این اتفاقا واقعا داره میفته و این آدما واقعا میخوان علیه اون یه توطئه‌ای به کار ببرن، به این نتیجه میرسه که اون مشکل داره و یه چیزی توش درست نیست. 15 جولای سال 1984 جیمز برای اولین بار به ادنا گفتش که حس میکنه که یه چیزی تو سرش مشکل داره، یه چیزی سر جاش نیست. چون تا الان همه چی سر جاش بوده. 2 روز بعد 17 جولای سال 1984 جیمز با مرکز روانشناسی شهرشون تماس گرفت. حاضر نشد به رسپشن بگه که واسه چی میخواد یه متخصص ببینه، ولی گفتش که من لازم دارم که خیلی سریع و خیلی زود با یه متخصص ملاقات داشته باشم. رسپشن ازش پرسیدش که سابقه بستری یا بیماری روانی داری؟ خب داشت، ولی سابقه بستری نداشت، قبلا نرفته بود پیش متخصص. جیمز هم میگه که نه. رسپشن میگه که اوکی، ما با شما تماس میگیریم. ولی جلوی اسم جیمز که حتی فامیلیش هم اشتباه نوشته بود و به جای هیوبرتی نوشته بود جیمز شوبرتی، نوشته بودش که این بیمار جزو بیمارهای کم خطر هستش و اولویتی نداره. برای همین با جیمز تماسی نگرفتن که براش وقت ملاقات تنظیم کنن. جیمز اون روز تا شب کنار تلفن نشست. وقتی مطمئن شد که دیگه این تلفن قرار نیست زنگ بخوره یا اقلا از طرف مرکز روانشناسی قرار نیست کسی با اون تماس بگیره، پاشد با موتورسیکلتش 1-2 ساعتی رفت بیرون، معلوم نیست کجا رفت و وقتی که برگشت آرومتر شده بود، انگار حالش بهتر بود. فردای اون روز 18 جولای سال 1984 معادل 27 تیر سال 63 جیمز و ادنا بچه‌هاشونو بردن باغ وحش و ناهار رو هم توی رستوران مکدونالد همون نزدیک خوردن. اینجا توی اون باغ وحش بود که جیمز یه تیکه رو کرد به ادنا و گفتش که جامعه فرصت خودشو از دست داد. منتها ادنا اصلا پی این حرف جیمز رو نگرفت، برای اینکه جیمز از این جملات قصار این مدلی زیاد میگفت. خیلی چیزی نبودش که تعجب ادنا رو بر بیانگیزه. وقتی اون روز برگشتن خونه هر کی رفت یه گوشه استراحت کنه، ولی جیمز رفت لباسهای استتار ارتشی پوشید و اومد بالا سر ادنا که دراز کشیده بود، ادنا رو بوسید و ازش خدافظی کرد.
این یه کاری بود که جیمز هیچ وقت نمی‌کرد. هیچ وقت ادنا رو نمی‌بوسید. و وقتی که ادنا ازش پرسیدش که کجا داری میری، جیمز بهش گفتش که دارم میرم شکار انسان. ادنا نه منظور جیمز رو فهمید نه نگران شد. گفتم احمق چیزی شکم نمیکنه. خب این چه حرفیه؟ به نظرش جیمز آروم میومد و همین براش کافی بود. دیگه خیلی پیگیر ماجرا نشدش. جیمز 3 تا اسلحه برداشت. یه یوزی برداشتش که قابلیت شلیک 600 گلوله در دقیقه رو داره. یه شاتگان برداشت و یه رایفل وینچستر. موقعی که داشت از در میرفت بیرون، زیلیا دخترش که الان 12 ساله شده بود جیمز رو دید و جیمز بهش گفتش که خدا نگهدار، من دیگه بر نمیگردم. جیمز با ماشینش راه افتاد و اول رفت به سمت پارکینگ یه سوپرمارکت بزرگی که توی محلشون بود. ولی بعد انگار نظرش عوض شد، رفت به سمت اداره پست. بعد دوباره انگار نظرش عوض شد و در نهایت رفت به سمت مکدونالد سن ایسیدرو. این رستورانی که رفت با اون مکدونالدی که توش نهار خورده بودن فرق داشتش. یه رستورانی بودش که توی زمین نسبتاً بزرگ و مرتفع‌تری نسبت به زمینای اطرافش ساخته شده بود. و وقتی که ساعت 3:56 بعد از ظهر اون روز جیمز ماشینش رو توی پارکینگ اون رستوران پارک کرد، 45 نفر داخل رستوران بودن. ما میدونیم که توی آمریکا شهروندا حق داشتن اسلحه رو دارن. برای همین وقتی که جیمز با لباسای ارتشی و 3 تا اسلحه وارد رستوران شد، اصلا اینطوری نبودش که همه بفهمن که قراره چه اتفاقی بیفته و شروع کنن فرار کردن یا هیاهو به راه بندازن. نه. فقط 1-2 نفری سرشون آوردن بالا، به جیمز ذره با تعجب نگاه کردن و بعد دوباره مشغول غذا خوردن شدن. اون لحظه جان آرنولد که فقط 16 سالش بود پشت دخل رستوران وایساده بود. وقتی که جیمز داشت میرفت به سمت جان، یکی از همکارای جان به شوخی بهش گفتش که این یارو الان میخواد بهت شلیک کنه. همون موقع جیمز شاتگانش رو در آورد، گرفت سمت جان و شلیک کرد. تق، هیچ تیری بیرون نیومد. اسلحه جیمز گیر کرده بود. هیچ صدایی از اسلحه خارج نشد و 2-3 نفری پا شدن که برن سمت در. نه اینکه بخوان به سرعت فرار کنن، انگار که ترسیده بودن، نگران بودن، ولی هنوز نمیدونستن چه خبره. جیمز خیلی خونسرد همون وسط رستوران شروع کرد اسلحه‌شو بررسی کردن که ببینه مشکلش چی بوده که گیر کرده. از اون طرف جان به خاطر حرفی که همکارش زده بود فکر میکردش که این یه شوخیه، مثلا بیمزه عجیب غریب بین همکارش و جیمزه. اینا همدیگه رو میشناسن، اومدن همچین شوخی با جان کردن. جان خیلی آروم سعی کرد روشو برگردونه و بره اونور و توی همین موقع دختری به اسم نیوا کین که منیجر جان بود و خودش هم فقط 22 سالش بود اومد کنار پیچخون که ببینه چه خبر شده. همون موقع جیمز شاتگانش رو درست کرد. یه گلوله به سمت سقف شلیک کرد که مطمئن بشه اسلحه‌اش درست کار میکنه و بعد یوزیش رو گرفت سمت نیوا و شروع کرد به شلیک کردن. گلوله وارد چشم چپ نیوا شد. نیوا افتاد زمین و در لحظه جون خودش رو از دست داد. همون موقع جان که فهمیده بود دیگه شوخی در کار نیست دوید که فرار کنه، اما جیمز شاتگانش رو گرفت به سمت جان، شروع کرد به شلیک کردن. گلوله ها وارد قفسه سینه و بازوی جان شدن. جان افتاد اما در نهایت زنده موند. بعد حالا که دیگه همه فهمیده بودن چه خبره، جیمز شاتگانش رو گرفت رو به جمعیت و داد زد که همه بخوابید زمین. و اینجا جهنم شروع شد. همه مشتریا رفتن زیر میز و صندلیاشون و خیلیاشون سعی کردن که تا جای ممکن از دید جیمز دور بمونن. جیمز شروع کرد به رجز خوندن. گفتش که من میخوام همتون رو بکشم. من 1000 تا ویتنامی رو تو جنگ کشتم و حاضرم 1000 نفر دیگرم بکشم. که البته نمیدونیم که داشت رجز میخوند یا واقعا تو تصوراتش فکر میکرد که رفته ویتنام، چون توی جنگ ویتنام جیمز شرکت نکرده بود. همون موقع که جیمز داشت حرفاشو میزد، ویکتور ریورای 25 ساله که واقعا درود بر شجاعتش، ویکتور ریورای 25 ساله که اون روز با همسر 23 ساله و 2 تا بچه‌هاشون اومده بودن رستوران، دستاشو گرفت بالا که جیمز ببینه مسلح نیست، بلند شد و اومد به سمت جیمز. شروع کرد با جیمز صحبت کردن. گفتش که این راهش نیست، هر مشکلی که داری میتونیم ما هم حلش کنیم. ازت خواهش میکنم که شلیک نکن، ازت التماس میکنم که ادامه نده. همین الانم میشه برگشت، میشه مسیر درست رو در پیش گرفت.
جیمز شاتگانش رو در آورد، گرفت به سمت ویکتور و شلیک کرد. ویکتور افتاد زمین. جیمز رفت بالا سر ویکتور، نگاش کرد، بهش گفتش که خفه شو و دوباره به ویکتور شلیک کرد. دوباره گفت خفه شو و دوباره به ویکتور شلیک کرد. جیمز مجموعاً 14 بار به ویکتور شلیک کرد. همسرش و بچه‌هاش که پناه گرفته بودن هم زخمی شدن، ولی اونا زنده موندن، در حالی که از همون گلوله اول میدونستن که ویکتور دیگه جون خودش رو از دست داده. بعد از اون جیمز روی خودش رو به سمت یه گروه از آدمایی برگردون که اون روز اومده بودن اونجا و چشمش خورد به آرورا پنیای 11 ساله. عمه آرورا، جکی، که فقط 18 سالش بود، باردار بود و جکی یه پسر 8 ماهه به اسم کارلوس هم داشت. اون روز چند نفری بیرون بودن که جکی گفت من هوس ساندویچ ماهی کردم و تصمیم گرفته بودن بیان مکدونالد که جکی ساندویچ ماهی بخوره. دوست 19 ساله جکی، ماریا سیلوا، دوست 9 ساله آرورا به اسم کلودیا پرز و خواهر 15 ساله کلودیا به اسم امیلدا هم اون روز با اونا توی رستوران بودن. آرورا چشماشو بسته بود و دعا میکرد که هرچی زودتر فقط این ماجرا تموم بشه. وقتی که فکر میکرد جیمز ازشون دور شده، چشمشو آروم باز کرد، ولی همون موقع نگاهش با نگاه جیمز تلاقی پیدا کرد. جیمز انگار که متوجه آرورا شده باشه شروع کرد به سمت اونا پشت هم شلیک کردن. جکی عمه آرورا خودشو انداخت روی آرورا و بقیه که سپر بلای اونا بشه. جیمز به شلیک ادامه داد. چندین گلوله به بدن ماریا و کلودیا وارد شد. امیلدا فقط دستش زخمی شد و جکی 48 بار از سر تا پاش تیر خورد. آرورا زیر بدن جکی مونده بود و وزن عمش رو حس می‌کرد که روشه و داره از اون محافظت میکنه، حتی وقتی که دیگه زنده نیستش. بعد از اینکه شلیکای جیمز تموم شد و فکر کرد که همه رو کشته، کارلوس 8 ماهه بلند شد و شروع کرد به گریه کردن. جیمز آروم رفت بالا سر کارلوس، شاتگانش رو گرفت سمتش. در حالی که پوزخند به لبش بود، بهش گفت خفه شو و بعد شروع کرد به کارلوس شلیک کردن. از اون جمع فقط امیلدا و آرورا زنده موندن و آرورا سالها داشت با احساس عذاب وجدان شدیدی که از زنده موندن داشت دست و پنجه نرم می‌کرد. جیمز بعد از اون میشل کارنکراس 18 ساله، هوزه پرز 19 ساله و گلوریا گانزالز 23 ساله را در حالی که داشت با اسلحه‌هاش رندوم به این طرف اون طرف شلیک می‌کرد به قتل رسوند. بعد رفت به سمت لارنس وست لوئیس 62 ساله که راننده کامیون بود. اومده بود برای استراحت بین کارش قهوه بخوره و آخر همون هفته قرار بود بازنشست بشه. جیمز رفت بالا سر لارنس در حالی که لارنس روی زمین دراز کشیده بود. دید که لارنس زخمی شده، گلوله خورده، اما هنوز زنده است. جیمز شروع کرد به شلیک کردن به قفسه سینه لارنس تا جایی که مطمئن بشه دیگه نفس نمیکشه. بعد رفت به سمت خانواده هررا. رانلد 33 ساله با همسرش بلایت 31 ساله، پسرشون متئو 11 ساله و دوست متئو کیس تامس 12 ساله اومده بودن اونجا برای تعطیلات. جیمز شروع کرد به شلیک کردن به اونا. رانلد و بلایت خودشونو سپر بچه‌ها کردن که به اونا گلوله نخوره. با اینکه به بازو، به قفسه سینه و حتی به سر رانلد گلوله خورد، اما نه تنها هوشیاریشو از دست نداد که حتی فریاد هم نزد. هیچ صدایی از خودش در نیاورد که نشون بده که آسیب دیده یا دردی داشته. رانلد و کیت هر دوتاشون چندین گلوله خوردن اما زنده موندن. اما همسر و بچه رانلد یعنی بلایت و متئو این شانس رو نداشتن. چندین گلوله به اعضای حیاتیشون وارد شد و جون خودشون رو از دست دادن. هوگو لوئیس وسکز 45 ساله بانکداری بودش که اهل اون شهرم نبود. داشت از اونجا رد میشد و سر راهش اومده بود مکدونالد که غذا بخوره. جیمز یه گلوله به قفسه سینه هوگو شلیک کرد و هوگو در جا کشته شد. همه اینایی که داریم تعریف میکنیم فقط ظرف چند دقیقه اتفاق افتاد. جیمز همینجوری داشت توی رستوران راه میرفت و به هر کی میدید شلیک میکرد. همین موقع‌ها ساعت فقط چند دقیقه از 4 گذشته بود که لیدیا فلورز همراه با دختر 2 سالش تصمیم گرفته بودش که بیاد مکدونالد. لیدیا ماشینش رو توی پارکینگ پارک کرد، اما قبل از اینکه پیاده بشه از پنجره رستوران دید که چه خبره. مردی رو دید که اسلحه دستشه و داره به بقیه شلیک میکنه. لیدیا هول کرد، فرمون رو سریع برگردون که برگرده، اما نتونست ماشین رو درست کنترل کنه و محکم خورد به فنسا. لیدیا دیگه امتحان نکرد که با ماشین دنده عقب بگیره. سریع دخترش رو بغل کرد و از ماشین پیاده شد.
پشت بوته‌ها و درختایی که اون اطراف بودن قایم شد و تا وقتی که این قتل عام تموم بشه همونجا موند. هنوز 1-2 دقیقه هم نگذشته بود که خانواده فلیکس استلفای 31 ساله و ماریسلای 23 ساله همراه با دختر 4 ماهشون کارلیتا همون مسیری رو اومدن که لیدیا اومده بود. اونا ماشین پارک کردن و دیدن که شیشه های رستوران ترک خورده. با خودشون فکر کردن که شاید دارن رستوران بازسازی میکنن، اما قبل از اینکه فرصت کنن هیچ کاری بکنن، برگردن یا حتی پیاده بشن، نظر جیمز به اونا جلب شد. جیمز از رستوران اومد بیرون و ماشین خانواده فلیکس رو گرفت زیر رگبار. چندین گلوله به بدن هر ستاشون از جمله چشم ماریسلا وارد شد. ولی تونستن خودشون از ماشین بکشونن بیرون و از تیررس جیمز دور بشن. دیدن که بچه 4 ماهشون یه عالم گلوله خورده و بچهشون داشت گریه میکرد و درد میکشید. ماریسلا بچه رو داد دست استولفو، گفتش که من نمیتونم نگه دارم. اصلا نمیتونست حرف بزنه. استولفو سعی کرد که بچه‌شو نگه داره ولی دید که اونم تواناییشو نداره. همون موقع خانومی به اسم لوسیا ولاسکو داشت از اونجا رد میشد. صداش کردن با هر مشقتی که بود. کارلیتای 4 ماهه رو دادن دستش، ازش خواهش کردن که بچه‌شون رو ببره بیمارستان. لوسیا همون موقع بچه رو برد بیمارستان و کارلیتا زنده موند. استولفو و ماریسلا همونجا کنار خیابون از درد بیهوش شدن، اما هر دوتاشون زنده موندن، هرچند که ماریسلا یک چشمش و همچنین یک دستش رو از دست داد. همون موقع 3 پسر بچه 11 ساله داشتن با دوچرخه هاشون میرفتن سمت مکدونالد. جاشوا کولمن، دیوید فلورز و عمر هرناندز. اونا اون روز میخواستن برن دونات بگیرن، ولی جاشوا گفته بودش که من هوس بستنی کردم. برای همین تصمیم گرفته بودن برن مکدونالد که بتونن بستنی بخورن. وقتی داشتن با دوچرخه هاشون میرفتن سمت مکدونالد، صدای فریاد یه مردی رو شنیدن. مکث کردن، یکم وایسادن و همین به جیمز فرصت داد که خشاب اسلحه‌شو دوباره پر کنه. جیمز یوزیش رو گرفت سمت بچه‌ها و شروع کرد به رگباری شلیک کردن. هر 3 تاشون افتادن زمین. جاشوا دور و برش رو نگاه کرد. دوستاش دیوید و عمر رو دید که جون خودشون رو از دست دادن. چشماش رو بست و تا 1 ساعت بعد که پیداش کردن خودش رو زد به مردن که دوباره بهش شلیک نکنن. Well, I didn't hear no gunshots until I got there. And then he shot me first, then my other 2 friends. I thought I didn't know what it was until I looked down and blood was shooting out. همون موقع رافائل میزا که توی فروشگاه اون نزدیک کار میکرد، تیر خوردن بچه‌ها رو دید و دوید سمتشون که بتونه کمکشون کنه. اما جیمز رافائل هم دید و شروع کرد به سمت اونم شلیک کردن. رافائل مجبور شد بپره پشت یکی از ماشینا و اونجا پناه بگیره و البته سالم موند. همین موقعی که جیمز بیرون بود، ریزلدا دیاز با پسر کوچیکش کف زمین رستوران دراز کشیده بودن و موفق شد غلط بزنه و از یه در دیگه رستوران یواشکی خارج بشه. ریزلدا تونست فرار کنه و همون نزدیکی‌ها قایم بشه. یه زوجی که این صحنه رو دیدن تصمیم گرفتن که اونام فرار کنن. میگل ویکتوریای 74 ساله و همسرش آیدای 69 ساله اون روز اومده بودن اونجا که فقط برگر بگیرن و ببرن خونهشون جلوی تلویزیون بخورن. میگل دست همسرش رو میگیره که از رستوران بیان بیرون، اما خبر نداشت که جیمز همون موقع داره نگاش میکنه. جیمز صبر کرد تا برسن به در رستوران. دید که میگل دستشو آورد جلو، در رستوران رو باز کرد و پاشو از رستوران گذاشت بیرون. همون موقع جیمز با شاتگانش به سمت اونا شلیک کرد. گلوله از کنار گوش میگل رد شد، گوش میگل رو خراش داد و مستقیم وارد سر آیدا شد. جیمز خیلی خونسرد با قدم‌های آهسته رفت به سمت میگل که آیدا رو بغل کرده بود و داشت سعی میکرد خون رو از روی صورت همسرش پاک کنه. میگل چشمش به جیمز افتاد و شروع کرد سر جیمز داد و بیداد کردن. شروع کرد به جیمز فحش دادن. گفتش که تو زن منو کشتی، تو همسر منو کشتی، برو گم شو، کاش بمیری. همون موقع جیمز خیلی خونسرد شاتگانش رو آورد بالا و توی سر میگل هم شلیک کرد. میگل 74 ساله مسن‌ترین و کارلوس 8 ماهه جوان‌ترین قربانی‌های اون روز بودن. توی این مدت خود خدمه مکدونالد توی آشپزخونه قایم شده بودن و حتی درست نمیدونستن بیرون چه خبره. بعد از اینکه جیمز به میگل شلیک کرد،
رفت به سمت آشپزخونه، در رو باز کرد. اونجا کارکنای رستوران رو دیدش که پناه گرفته بودن یا روی زمین نشسته بودن و داد زدش که اینجا بازم آدم هست و شروع کرد تهدید کردن و اسلحه رو به سمتشون گرفتن و گفتش که شما حرومزاده ها میخواستین از دست من قایم بشین. آلیسیا گارسیا یکی از کارکنای مکدونالد بود که تونسته بود بره زیر زمین و اونجا قایم بشه و حتی چند نفر دیگه از جمله یکی از مشتری‌ها رو هم با خودش ببره و در رو ببنده. هرچند که تا سالها بعد عذاب وجدان اینو داشت که کاش میتونست آدمای بیشتری با خودش ببره. شاید میتونست آدمای بیشتری رو نجات بده. وقتی جیمز میره توی آشپزخونه، یکی از کارکنان به اسم یرما فلورز روی زمین نشسته بود و تلفنی که باهاش به پلیس زنگ زده بود هنوز کنارش بود. جیمز شروع کرد به شلیک کردن و کارمندای اونجا شروع کردن به فرار کردن. یرما و یکی دیگه از کارمندا به اسم الکس تونستن که فرار کنن و خودشونو به بیرون برسونن. ولی یکی دیگه از کارمندا به اسم البرتو همین که اومد فرار کنه 4 گلوله به بدنش شلیک شد. البرتو افتاد زمین و جیمز فکر کردش که البرتو دیگه مرده. ولی البرتو خودش رو کشون رسون تا زیر زمین و اونجا آلیسیا و کسای دیگه‌ای که قایم شده بودن در رو باز کردن، آوردنش داخل، زخماشو بستن و سعی کردن که خونریزیشو بند بیارن. البرتو هم در نهایت زنده موند. اما بقیه کارمندا انقدر خوششانس نبودن. السا فیرو که فقط 19 سالش بود، پاولینا لوپز که 21 سالش بود و مگی که فقط 18 سالش بود، هر ستا از سر بهشون شلیک شد و آخرین نفس خودشونو توی همون آشپزخونه کشیدن. اینجا گلوله هایی که جیمز در لحظه با خودش داشت تموم شد و از آشپزخونه برگشت سمت کانتر که دوباره خشاب اسلحه هاش رو پر کنه. در حالی که توی اون کیسه‌ای که مهماتش رو گذاشته بود، یه رادیوی کوچیک هم گذاشته بود که در حین شلیک کردن با اون رادیو به موسیقی گوش کنه. جیمز اسلحه هاش رو دوباره پر کرد و دوباره توی رستوران راه افتاد. اگر هر کسی حرکتی میکرد، اگر چشمش به کسی میخورد، شروع میکرد به شلیک کردن بهش. بیشتر قربانی های جیمز ظرف همون 10 دقیقه اول بعد از حملش کشته شدن. اما پلیس کجا بود؟ پایان راه. اولین بار ساعت 4 عصر بود که با پلیس تماس گرفتن و گفتن که توی رستوران مکدونالد داره جنایتی رخ میده و جون بچه‌ها هم توی خطره. پلیس سریعا نیروهای خودش رو به سمت رستوران اعزام کرد، اما فرستادشون یه مکدونالد اشتباه. این مکدونالد اشتباه 3 کیلومتر با مکدونالد سن ایسیدرو فاصله داشت. پلیسا به محض اینکه رسیدن فهمیدن که مکدونالد اشتباهی اومدن و دور زدن و همون رو برگشتن سمت رستوران اصلی. به این ترتیب ساعت 4 و 7 دقیقه میشه گفت که پلیس تقریبا چند دقیقه دیر کرد به خاطر این اشتباه رفتن و ساعت 4 و 7 دقیقه نیروهای پلیس بیرون رستوران مستقر شده بودند. پلیس وقتی دید وضعیت از چه قراره سریع بالا و پایین خیابون رو بست که کسی نتونه بیاد توی خیابون و درخواست نیروی کمکی کرد. بعد شروع کردن به زیر نظر گرفتن رستوران. از اون طرف جیمز هم که دید ماشین‌های پلیس توی پارکینگ پارک کردن، شروع کرد به شلیک کردن به سمت ماشین‌های پلیس. مسئله این بودش که پلیس می‌خواستش که زودتر وارد عمل بشه. اما شیشه‌های رستوران همش ترک خورده بود، جای گلوله مونده بود روش و نمیتونستن درست داخل رستوران رو ببینن. از اون طرف هم جیمز همش داشت گلوله عوض می‌کرد، همش داشت اسلحه عوض می‌کرد و پلیس مطمئن نبودش که الان چند نفر داخل رستورانن و آیا گروگانی گرفتن یا نه. پلیس تقریباً 1 ساعت کامل رستوران رو زیر نظر داشت تا اینکه 2 تا دیگه از کارکنای مکدونالد یواشکی از یه در پشتی فرار کردن و اونا به نیروهای پلیس گفتن که فقط 1 نفر داخل رستورانه و گروگانی نگرفته. ساعت 5 و 5 دقیقه به نیروهای پلیس این اجازه رو دادن که در صورتی که دید واضحی به جیمز دارن شلیک کنن. ساعت 5 و 17 دقیقه یه افسر پلیس به اسم چارلز فاستر که 25 سالش بود از روی سقف اداره پست اون طرف خیابون، ایشون اسنایپر هم بود، تونستش اسلحه‌ش رو طوری تنظیم کنه که دید واضحی به جیمز داشته باشه. چارلز فقط 1 گلوله شلیک کرد. گلوله از فاصله 32 متری شلیک شد، مستقیم وارد قفسه سینه جیمز شد. جیمز چند قدم به عقب تلو تلو خورد، افتاد و همونجا جون خودش رو از دست داد. همزمان با چارلز 2 تا پلیس دیگه هم شلیک کردن، اما گلوله اونا به خطا رفت و گلوله چارلز مستقیم وارد بدن جیمز شد. به این صورت جهنمی که جیمز هوبرتی به پا کرده بود بعد از 77 دقیقه به پایان رسید.
پلیسا شروع کردن به بیرون آوردن قربانی‌ها و زخمی‌های این حادثه و شروع کردن زخمی‌ها رو به بیمارستان‌های مختلف فرستادن. این اتفاق بزرگترین قتل عام طول تاریخ آمریکا بود که تا اون لحظه توسط یک نفر انجام شده بود. در مجموع 21 نفر کشته شده بودند و 20 نفر زخمی شده بودند. خود پلیسایی که سر اون صحنه بودن میگفتن چیزی که ما داشتیم میدیدیم شبیه خط مقدم جنگ بود. خود پلیسا تا سالها اضطراب داشتن، بیخوابی داشتن، PTSD داشتن. خود پلیسا تا سالها داشتن روان درمانی میشدن. خیلی از کسایی که زنده موندن تا سالها درگیر PTSD و گناه بازمانده یا همون سروایورز گیلت بودن. اون احساس عذاب وجدان شدیدی که گریبان کسایی رو میگیره که از یه اتفاق سالم بیرون میان، در حالی که برای بقیه اینجوری لزوما نبوده و کسایی بودن که سالم بیرون نیومدن. این احساس که چرا مگه من چی داشتم که بقیه نداشتن؟ چرا من باید زنده میموندم؟ کاش میشد من زنده نمیموندم، به جاش فلونی زنده میموند. من جونم به اندازه کافی ارزش نداشت. کاش به جای من همسرم زنده میموند. کاش به جای من بچم زنده میموند. هویت جیمز همون روز شناسایی شده. ادنا رو بردن اداره پلیس برای سوال جواب. ادنا بعدها گفت من اگه میدونستم چه اتفاقی قراره بیفته، اون روزی که جیمز میخواست به خودش شلیک کنه اصلا سعی نمیکردم جلوشو بگیرم. حتی زیلیا دخترشون بعدها گفت که من اگر اون روز میدونستم که بابام داره کجا میره، هر طور شده سعی میکردم منصرفش کنم، حتی اگه به قیمت این بودش که من بخوام بلای سر بابام بیارم. بعد از این ماجرا ادنا مجبور شدش که بارها و بارها خونه‌شون رو عوض کنه. برای اینکه مردم هم خودش هم بچه‌هاشو خیلی تهدید میکردن که میکشن یا بلای بدتری سرشون میارن. هر سه تاشون، هم ادنا هم زیلیا هم کاساندرا، تا سالها روان درمانی میشدن. واقعا هم سنگینه. یعنی ادنا رو هم حتی بذارم یه ور بگم که اوکی مثلا خودش هم عجیب بوده، ولی واقعا بچه کسی باشه آدم که همچین کاری کرده اصلا خیلی سنگینه. و ادنا هم همیشه معتقد بودش که اگه اون روز اون کلینیک روانشناسی زنگ میزدن به جیمز و بهش وقت میدادن، این اتفاق نمیافتاد. میشه پذیرفت. بعد از این ماجرا پلیس اومد اون استراتژی پاسخگویی به تماسهاش رو عوض کرد. با چند تا از بیمارستان هم صحبت کردن و قرارداد بستن که بعد از این اگر خدای نکرده دوباره همچین اتفاقی افتاد، بدونن که چند تا مصدوم رو به چند تا بیمارستان میتونن ببرن. بدن جیمز رو سوزوندن و مغزش رو تا 90 روز نگه داشتن که روش تحقیقات انجام بدن. در نهایت اونم از بین بردن و خاکسترش رو تحویل خانواده‌اش دادن. به خاطر بزرگی و حجم این اتفاقی که افتاده بود که اصلا باعث وحشت مردم شده بود و مردم تا یه مدت خیلی طولانی اصلا میترسیدن از خونه هاشون بیان بیرون، میترسیدن برن رستوران، و به خاطر عظمت این اتفاق مکدونالد و بعدش هم برگر کینگ تا چند روز توی هیچ تلویزیون و رادیویی تبلیغ نکردن. اما فقط 2 روز بعد از این اتفاق مکدونالد شروع کرد به بازسازی کردن اون رستوران، در حالی که هنوز ماشین مشتریا توی پارکینگ اون رستوران بود. کفش سفید خونی زنی که یکی از قربانی‌های این حادثه بود هنوز جلوی در رستوران افتاده بود و دوچرخه یکی از بچه‌ها هنوز روی چمنا بود. مکدونالد شروع کرد به بازسازی کردن رستوران و گفتش که ما می‌خوایم دوباره باز کنیم. به هر حال رستوران دیگه. مردم خیلی اعتراض کردن به این قضیه، جمع شدن جلوی در رستوران، تظاهرات کردن، از این پلاکاردا گرفتن و اینا، و در نهایت قرار بر این شدش که رستوران رو دوباره باز نکنن. مالک اونجا آمد و اون زمین رو اهدا کرد به شهرداری. گفت به شرط اینکه هیچ رستوران دیگه ای اینجا باز نشه. شهرداری هم تا چند سال زمین رو نگه داشتن، فکر می‌کردن که یه بنای یاد بود یا پارکی به یاد از دست رفته ها اینجا بسازن. اما در نهایت بعد از 4 سال دانشگاه ساوت وسترن اونجا رو خرید. توی سال 1990 یه بنای یادبود مرمری که متشکل از 21 6 ضلعی هستش به یاد 21 قربانی این حادثه اونجا ساخته شد. در حالی که اسم همه قربانی ها رو روی یک پلاک اونجا نوشتن. بعد از این ماجرا تعدادی از خانواده های قربانی ها هم از مکدونالد شکایت کردن، هم از پلیس سندیگو. از مکدونالد شکایت کردن و گفتن که اینا سیاست‌های محافظت از مشتری نداشتن. از پلیس هم شکایت کردن، گفتن که دیر اقدام کرد. ولی در نهایت هر 2 تا شکایتشون رد شد. گفتن که رستوران از کجا باید حدس میزد که همچین اتفاقی ممکنه بیفته
و از اون طرفم پلیس اقدام درست و به موقعی انجام داد. حالا پلیس رو نمیدونم، ولی من خیلی به این فکر کردم که توی همچین کشورایی واقعا جلوی رستوران، جلوی پاساژا اینا باید یه متال دیتکتوری چیزی باشه که مثلا تو با اسلحه نتونی بری داخل. یعنی یه ذره این شکایت از مکدونالد رو هستم، یه ذره درکش میکنم. واقعا نباید یه نفر راحت بتونه با یوزی بیاد توی رستوران، با شاتگان بیاد توی رستوران. مثلا تفنگتو بذار تو ماشینت بیا غذا تو بخور. چه دلیلی داره که بیاریش اینو؟ توی سال 1986 ادنا هم اومد از 2 جا شکایت کرد. یکی اون شرکتی که جیمز قبلا کار میکرد به عنوان جوشکار و یکی هم رستوران مکدونالد. حالا من هی میخوام از ادنا خوشم بیاد ولی خیلی کار سختیه. از اون جایی که جیمز کار میکرد شکایت کرد، گفتش که چون که جیمز موقع کار خیلی در معرض فلزات بود و این فلزا روی مغزش تأثیر گذاشتن و باعث شدن که همچین افکاری به سرش بزنه. از رستوران مکدونالد هم واسه این شکایت کرد که گفت جیمز عاشق مکدونالد بود، به خصوص خیلی چیکن ناگتشون رو دوست داشت و توی اینها موادی وجود داره که روی مغز تأثیر میذاره و باعث میشه که آدما همچین کارایی بکنن. ادنا حتی یه مقاله هم آورد توی دادگاه واسه این شکایتش. نمیدونم، از یه ور میگم که شاید مثلا وقتی همچین اتفاقی میفته آدم به هر چیزی چنگ میزنه که یه توجیهی براش پیدا کنه، مثلا حتی اگه ماورایی باشه، حتی اگه به نظر بقیه مسخره باشه. یعنی یه ور میگم شاید تو ذهن خود ادنا این توجیه شده بود، نمیخواست باور کنه که میتونست جلوی این اتفاقو بگیره و نگرفت، نمیخواست باور کنه که جیمز از خیلی وقت پیش مشکل داشت. نمیدونم، و یه ورم شاید واقعا ادنا فقط نچسب بود. ولی خب به هر صورت شکایت‌های ادنا به جایی نمیرسه. منطقی هم هستش دیگه. میگن که اولا که فلز چه ربطی داشت، اون که هیچی، بعدم که مکدونالد داره ماهی چند میلیون از این غذا میفروشه، تا حالا هیچ کدوم دیگه شون ما ندیدیم که همچین افکاری به سرشون بزنه یا همچین کاری بکنن. ادنا توی سال 2003 بر اثر سرطان سینه از دنیا رفت و دخترهاش زیلیا و کاساندرا دارن سعی میکنن که زندگیشونو بکنن و از نورافکن رسانه هم دور باشن. پرونده امروز ما هم تموم شد. خیلی پرونده دردناکی بود. امیدوارم که براتون جالب بوده باشه و همین دیگه، هفته دیگه میبینمتون. خدا نگهدار.